دخترها را وقتی که اینقدر زیب و زینت میدهین، آن گوشوارهای در گوش، آن گردنبندها، آن چله ها، آن تلفن‌های در دست، مردها قرار میستند. اونا به خاطر این زیب و زینت هم میکنن که مردها را به خودشان جلب سازند. آقا مکتب جای عشق بازی است؟ مکتب جای خوانش است؟ مکتب جای آداب گرفتن است؟ نه جای نمایش دادن است. پدرای عزیز، برادرای مهربان، و خدا مسئولیت از گناهگار میشوید. پیشگاه خدا را به خاطر لباسهای اونا شما هم جوابگر هستید. چیزی پوشانین که توجه مردها را به سوی خودشان جلب نسازد، که بعداً گفتی همون قصه دیروزه‌ای که از خود همون معارف حکایه شد، دختر صنف 9 از بچه صنف 11 حامله دار شدند. بعداً از مکتب حامله دار نگیریش و بعد در بین همسایه ها این حالت اون سنگ ملامت در سر خودت زن. از حضرت عثمان ملائکه ها حیا میکردند.